آیا شما هم جزو دست افرادی هستین که فکر میکنین چطور ممکنه یک سری حرکت های یوگا و یا انجام مراقبه و مدیتیشن بتونه زندگی یک انسان رو تغییر بده و یا از او انسان شادتر و یا راضی‌تری بسازه؟ جواب این رو پس از انجام تحقیقات دانشمندان یا نوروساینتیست ها با نوروپلاستیسیتی میدن که توانایی انجام مغز برای تغییر خودش هست. با انجام و تکرار یک عادت و یا رفتار نورون های ما تربیت میشن که چگونه صحبت و ارتباطشون با همدیگر رو تنظیم بکنن و یا تغییر بدن. که با انجام یوگا و مدیتیشن افراد شکل مغزشون به مرور تغییر میکنه و همچنین افرادی که به مدت طولانی مدیتیشن میکنن مغز جوانتری دارن و به نسبت همسن و سالهای خودشون اونها تیزهوشتر و دقیقتر خواهند بود. با اسکن مغز افرادی که با PTSD یا تروماهای پس از حادثه دست و پنجه نرم کردن یا درگیر افسردگی بودن، اسکن مغزشون قبل و بعد از دوره مدیتیشن دریافتن که مدیتیشن و یوگا میتونه اون قسمتی از مغز رو که مسئول کنترل احساسات ما هست رو ترمیم کنه و کمک کنه که بتونیم این احساسات رو بهتر هندل کنیم یا مدیریت کنیم. در افرادی که مدیتیشن میکنن سطح استرس و اضطراب بسیار پایین تره و مغز اونها یاد میگیره که چگونه مدیریت کنه اتفاقات محیط رو. پس زمانی که در حال انجام یوگا و مدیتیشن بودین یا به اون دعوت شدین، یادتون باشه که این کار رو فقط برای آرامشش انجام نمیدین. شما دارین مغزتون رو تعلیم میدین یا تغییر میدین برای داشتن زندگی بهتر و شادتر زیستن.